تر هستیم، اما متاسفانه هیچ چیزی نیست که ما را کنار هم نگه داشته باشه. و یک بحثی که من فکر میکنم بیشتر جدایی بین اقوام، اختلاف بین اقوام یک مسئله داخلی تاریخی و سابقه دار است. متاسفانه کشورهای همسایه هم از این نقطه ضعف استفاده میکنن. هیچ کس بر یک پشتون نگفته که فارسی زبانا را نمان که هیچ پاکستانی تا بال بر پشتون نگفته که فارسی زبانا را اجازه نده که در دانشگاه بگوین، یا هیچ کس بر می تاجیک مثلا تا این سرحد نمیآید که بگوید که افغان قومیت به نام افغان قبول نکو. من چنین چیزی را حداقل تجربه ندارم. من ممکن است از سیاست‌های بالاخره کلان استخباراتی خبر نداشته باشم، اما حداقل در همین سطح میدانم که یک مشکل کاملا داخلی و بومی ما است. تشکر جویا صاحب. خانم جویا بسیار زیاد تشکر. در این لحظه بس اجازه میدیم به خانم شبنم که حرفای خود بگوین و بعد از خانم شبنم باز نوبت به مریم جان و به دوستای باقی میتیم. And then Ariana would speak. And we are glad to have you here, Ariana. Welcome. بله آریانا جانم آمدن شرکت کردن. شبنم جان شما میتونین گپ بزنین. ډیر مننه او سلامونه دوستانو. یک تصفاور است که ما تقریبا 3 ساعت میشه درباره نشنال یونیتی یا وحدت ملی صحبت میکنیم و موضوع ما تقریبا همین بود که نباید دنبال کسایی برویم که ما را به امی نفاق قومی آغشته ساخته، مثلا امی لیدرای ما که از امی بزرگای قومی ما که از یا کسایی که از این سود میبرن. اما بازم میبینیم که جوانای بسیار تحصیل یافته ما میایه و دفاع از اونا را میکنه که چرا اونا باید بر اونا انسالت شوه یا توهین شوه. وقتی ما میتونیم که از امی با نشنال یونیتی کار کنیم و خود از امی نفاق قومی بکشیم، این وقت پاسبل است که ما اشتباهات خود درک کنیم، اشتباهات بزرگای ما را که بزرگای قومی ما که با اونا را پوینت اوت کنیم، بگیم که این اشتباه را داره و نباید از اونا دفاع کنیم. و یعنی آقای جبران، من نمیخوایم دیفنسیو باشم، اما خودتان در توییترتان شما به اشرف غنی توییتر گفتین و مو پوستتان پینام کردین. شاید اشرف غنی حالا هم به بسیاری از افغانا هیرو باشه، اما شما رو توییتر گفتین و شما میگین که شما چرا به مسعود گفتین که او یک خائن است. پس لطفاً احترام متقابل هم باید باشه. دوم میایم سر مشکلات قومی که ما داریم. ما خودم در پاکستان زندگی کردیم، در اونجا بسیار خرد رفتیم، بزرگ شدیم، پشتون هستم و وقتی به کابل کوچ کردیم ما به فارسی بلدیت نداشتم بدری و ما در کابل در یک مکتب درس خواندم که استادایشان همشان دری صحبت میکردن، شاگردان همشان دری صحبت میکردن، طلبا همش بدری بودن و ما بسیار مشکلات روبرو شدیم تا وقتی که ما بتونم دری یاد بگیرم و مشکلات خود حل کردم. اما ما شکایت نمی کنم، این بسیار خوب بود که ما دری یاد گرفتم، یعنی ما یک لسان یاد گرفتم، لسان ملی یک کشور و یک سرمایه است به ما. و اگر بگوییم که در کابل چند دانه ما مکتب داریم که پشتو میدیم باشه و با کسایی که مثلا شما هستین پشتو صحبت کردن نمیتونین، بسیار پشتون هستن شاید دری صحبت کردن نتونستن، چقدر ما مکتب داریم که پشتونا بتونن از اونجا مستفید شون بدون از اینکه با مشکلات لسانی مواجه شون. و در آخر ما میخوایم درباره راه حل صحبت کنیم. راه حل مشکلات کنونی کشور در پهلوی که ما بسیار زیاد به نشنال یونیتی ضرورت داریم، ما به پاتریوتیسم ضرورت داریم، به وطن دوستی بسیار زیاد ضرورت داریم. بدون امی مسائل سیاسی اگر ما متوجه شویم در کشور ما، امی وطن دوستی ما فقط محدود به شعر و شاعری و یک پست فیسبوکی و یک عکس گرفتن در پهلوی بیرق محدود است. به هر کس که تا هر حد
موقع مساعد شد اونا خیانت کردن، فساد کردن، فقط به مفاد شخصی فکر کردن. ما بسیار زیاد ضرورت داریم که هموطنای ما به حس وطن دوستی خشان کار کنه. اگر ما به امرای وطن خود محبت داشته باشیم که موږ خپل وطن سره مینه ولرو او د خاور سره مینه ولرو، موږ به هیڅ کله پښتو، فارسی، تاجک او دې پورې ونه ګرځو. نن که موږ بیچاره یو، نن که افغانستان سقوط وکړو، صرف پښتون، تاجک، هزاره، ازبک بیچاره نسو، ټول افغانان بیچاره سول. او بل داسې که موږ په بل ملک کې په انګلستان، په امریکا او په جرمني کې کولی شو د هغوی تر څنګ د هغوی په څیر د هغوی په خاوره کې ژوند وکړو، پرته له دې چې کوم بغاوت مخته راوله، ووایو چې موږ دوی سره ژوند نسو کولی ځکه موږ بیل قومونه یو. که موږ هغوی سره ژوند کولی سو نو ولې په افغانستان کې ژوند نسو کولی؟ دلته یو څوک دا وایي چې اصلا هیچ داسې نسخه وجود نداره که ما با هم کنار هم در این ملک زندگی کنیم. نو څنګه کولی شو دغه وطن جوړ سي؟ اوس فعلا په دې ژمي کې په افغانستان کې خلک وږي دي، په سر چت نه لري او په دسترخوان کې ډوډۍ نه لري، او موږ بیا هم ناست یو دا وایو چې هیڅ امکان نه لري چې موږ په یو جغرافیه کې ژوند وکړو. او که موږ هیڅ د وطن دوستۍ درلودلی، که موږ وطن سره مینه درلودلی، که موږ واقعا د خلکو په غم کې وای، موږ به نن دا نه ویلې چې د پښتون یم، ته هزاره یې، ته ازبک یې، او موږ هیڅ په دې وطن کې ژوند نسو کولی، یا موږ د دانشګاه او د افغان داسې افغان نوم په موږ باندې راتپل سوی ده، په دې اړه باندې بحث وکړو، موږ به نن د وطن په مشکلاتو باندې بحث کولو. نو زه ډېر وخت هم نه نیسم، مننه د دې چې ماته وخت راکړو. من فکر میکنم دوستان عزیز نوبت ما است. من اول سلام تقدیم میکنم خدمت همه کسایی که اینجا هستن و یک کمک میخوایم یک چیز بگویم که همین کسایی که مثل ما در شرق زندگی میکنن، ما هم یال 2:30 شب ماست دیگه، خوب است که یک کمک بر کلگی وقت برسه و کوتاه صحبت بکنن. من تشکر میکنم از حبیب و از دوستایی که همین تو پلتفرم ها را ایجاد میکنن. من فکر میکنم بهترین راه برای رسیدن به مشکلاتی که ما داریم و او را چطور میتونیم آدرس کنیم و برش برسیم، همین گفتمان ها هست، گفتمان های سیاسی و گفتمان های اجتماعی که ما بیاییم ببینیم که چرا ما در برابر یکی دیگه خود به اعتماد هستیم. بحث هویت، بحث وحدت ملی در افغانستان و همچنان بحث مشکلات قومی در افغانستان دو جنبه داره. هم جنبه سیاسی که در سطح قدرت و در سیاست است که رهبرا و همچنان کسایی که بازیگرای اصلی هستند بازی میکنن و همون جنبهش داره. دوم بحث اجتماعی است. بحث اجتماعی این بحث ای است که ما شهروندای اصلی یا مردمی که زندگی میکنن در اون جغرافیا چرا ما نتونستیم کنار هم زندگی کنیم؟ آیا ما یک روزی از خود پرسیدیم که چرا ما نمیتونیم یکی دیگه خود تحمل کنیم؟ چرا یک تولرنس یا حس هم چی میگن تحمل پذیری در بین ما وجود نداره؟ چرا ما در برابر یکی دیگه خود به اعتماد هستیم؟ امیر پرسیدیم آیا یک روز تاجیک آمده شیشته که ببینه درد یک پشتون چی است، یا پشتون آمده باشه بگه که چرا تاجیک از بی‌عدالتی رنج میبره، چرا برای همیش دستش بالا هست، چرا اعتراض میکنه، یا چرا هزاره هر روز در سرکا هست، چرا جنبش روشنایی سرکوب میشه؟ خواست یک هزاره چی بود در جنبش روشنایی؟ داشتن برق بود. چرا ما نتونستیم در مثلا مناطق مرکزی افغانستان اما برق را که میخواستن که خانهشان روشنی شود نتونستیم برسانیم؟ من فکر میکنم اینی بحثا یا بحث وقتی در بحث سیاست به صحبت میکنیم ای که ما چرا مثلا توزیع عادلانه قدرت و ثروت چرا ما به شکل درستش نمیتونیم امیر توزیع کنیم؟ چرا وقتی مناطقی که مثلا یک شفاخانه کووید در ننگرهار که بسیار سطح کووید مثلا یکی از مثال‌ها است پایان تر است، بسیار با تجهیزات درست خوب ساخته میشه، در حالی که سطح مرگ و میر در هرات بیشتر است چی است او با تجهیزات ساخته نمیشه. اینی بحث‌هایی است که ما را از دیگر جدا میسازه، اینی مفکوره‌هایی است که ما را از هم دیگر جدا میسازه.
بحث دیگه ای در بخش بحث اجتماعی که ما برای هویت یکی دیگر احترام نداریم. به این معنا که وقتی میگم احترام نداریم، شما برین مثلا ملت هایی که چی هستن واحد، یعنی وحدت دارن، ملت هایی که یکی دیگر را میپذیرن، چی همون شاخصه های که اونا را رسانده به اون موفقیت و کنار هم دیگر اقوام مختلف زندگی میکنن، مثل هند، مثل کشورهای مثل آمریکا یا کشورهای بعضی از کشورهای اروپایی در همسایگی ما. چطور اینا را با هم وحدتشون قوی و مستحکم ساخته؟ کدام شاخصه ها هست؟ یکی از شاخصه ها احترام گذاشتن به ارزش های متفاوت یکی دیگر است. پرنسس فوکویاما در کتاب آیدنتیتی خود نوشته میکنه، میگه که ما تا زمانی که هویت های اشخاص یا اندیویدو به رسمیت نشناسیم ما ملت نمیشیم. شما وقت مادر این یک هورمون است که در درون انسان ها ترشح میشه که ریکگنیشن خوش داره، ریکگنیشن به حیث یک المنت یا عنصر دوست داره که شناخته شود. من به حیث یک تاجک چرا نتونم امی ابراز نظر افکارم به حیث یک تاجک ابراز کنم و برادر پشتون، خواهر پشتون رو من قبول بکنه؟ در مقابلش وقتی که یا اگه قبول هم نکرد ضرور نیست قبول کنه، اما احترام بگذاره و در بدلش پشتون و همچنان در بدلش هزاره. چرا ما اینمی توانایی پذیرفتن افکار متفاوت، ارزش‌های متفاوت و فرهنگ‌های متفاوت نداشته باشیم در اون سرزمین؟ وقت بحث فاکتورهای خارجی میشه، در هیچ شک نیست که فاکتورهای خارجی نقش داره. آریان جان اگر کلود کنیم بحثتان که دیگه سپیکران زیاد هست. تشکر. منطقه چی میگن فاکتورهای خارجی اینا نقش داره، اما بستر اجتماعی را که نمی فاکتورها بیاید افغانستان عملی شود کی فراهم میسازه؟ بستر اجتماعی را ما فراهم میسازیم باعث یک ملت. بستر اجتماعی را ما وقتی شگاف‌های قومی در درون از اون ملت وجود داشته باشه، هر بیگانه میای از استفاده خود میکنه. شما در روابط بین الملل هیچ همسایه خوش نداره که در کنارش یک همسایه قوی، یک همسایه مدرن و یک همسایه چی میگن لیبرال دموکرات وجود داشته باشه یا در کنار خود داشته باشه. پس چگونه میتونه از او استفاده کنه؟ از شگاف‌های قومیش استفاده میکنه. ما به عنوان یک ملت ما میخوایم 2 تا 3 تا راه حل را که حبیب جان پیشتر اون میگفت که راه حل چی است؟ راه حل هی است که ما حول در بحث سیاست تقسیم عادلانه قدرت و ثروت بر کل اقوام افغانستان بدون از اینکه کی چقدر در مملکت زندگی میکنه، کی چقدر فیصدی داره، کی با پدر کلان است، کی بچه کاکای کلان است، کی جنگ کرده، کی جهاد کرده. بیرون از او دیگه ای که شناختن یا چی میگن احترام گذاشتن و شناختن هویت های مختلف، ارزش ها و فرهنگ های مختلف و همچنان آسیب پذیریایی که ما تمام اقوام داریم و شناسایی بی‌اعتمادی که بین ما اقوام وجود داره بتانیم پیدا بکنیم، سر از او کار بکنیم و او شاخصه ها ما رو میتونه برای یک ملت واحد برسونه. تشکر. زنده باشن. ما بیخی موافق هستیم که ما باید سری نگرانی هر قوم باید بگیریم، سرش بحث کنیم و یک کلکتیو نریتیو جور کنیم. اینجا زیاد نفرا داریم که باید صحبت کنه. اگر سپیکرها keep it to 2 to 3 minutes, that would be awesome. Thank you. Thank you. The panel was that why we as Afghans have failed to create a national narrative. Because if you listen to Pashtuns, they think they have suffered the most. If you listen to Hazaras, they think they've suffered the most. And the same goes for Tajik and Uzbek. Why have we failed to create one collective narrative for the suffering and also for the values? Because a lot of things that are values to Pashtuns are not to other people. And a lot of people who are heroes to Hazaras, who are heroes to Tajik, are not heroes to Pashtun. They see them as traitors. And the same goes for the other ethnicity when it comes to Pashtun heroes. Why have we failed to
in all those years, why have we failed to create this collective narrative for our national values and also for our national suffering? I would like Ariana to speak, and then we have so many other speakers in the queue. And Ariana John, please go on. I'll go super fast, Miriam John. At first I apologize that I'm not fluent, so I'm not understanding everything you guys are saying. I just want to be very transparent about that. And I want to say, I don't want to take up too much space in this space because I'm Afghan American. You know, as much as my heart is with Afghanistan and I've been so involved because of my heart, I want to share. So basically the other You're day, more Afghan than me, Ariana John, no, that's for sure. Yeah. well, listen, Habib John, the other day, I I just saw a personal attack about Habib, and I'm not trying to say this to start any kind of more fuel to the fire of whoever posted it. It doesn't matter. It doesn't matter to me. I just, because I know Habib, I just made the comment that sometimes in life we know each other, but when we come online, it's so hard to read each other's tones, each other's intention, each other's heart. And I was just trying to say, like, I know Habib, he's such like a loving guy and very kind and open-minded. And so I understand his tweet offended a lot of people and Hazaras, and that's really between you guys and Habib. But my point was, something I learned in Afghanistan starting, I started traveling there in 2002 and I was so young. And look, I was born in the US. My mother was half Pashtun and half Sicilian. Her father was literally from Pashtunistan. I mean, he was from Jalalabad, but he was before the creation of Pakistan. So the Yeah, way you told me about the Mirza Ali Khan's link. That's very interesting. yeah, he was direct descendant of Jahangir, my grandfather. But he was Now we can go. very, very La, hard. la, la, la. La, Um, la, la, wait, la, can't la. hear. Na, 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 na. Please go on, Ariana John. Ariana Jan, please unmute yourself and speak. I think one of Oh, our oh, participants. okay. Thank you. Yeah. I'm sorry. My father's Panjshiri, very proud Panjshiri, and a family that was, like So I grew up with these two influences, but and really, I mean, I was a child with mujahideen at the dinner table. I mean, really, for real, in the 80s. So I as much as I grew up in the United States, I know a lot more than I probably should, just from observation. And yet I don't claim to really know, because the thing is, when I got to Afghanistan and I talked to you guys and you all have different stories of your lives, I felt very humbled by the fact that I didn't grow up throughout the Soviet invasion, the Civil War, and no matter what, your experience of any kind of occupation is completely different than my connection to our our motherland. It no matter what I do in my lifetime, it'll never be the same. And so it really, I just want, sometimes I would have these I'd realize that all my different friends in Afghanistan have completely different stories, whether they're Hazara, whether they're Pashtun, they're Panjshiri, whatever, whoever you are, you have a completely different story. So I try to listen more than I interject when it comes to ethnicity. Only because, not because I always stand up for Hazaras. I mean, my mom was a very proud Pashtun, and she always said, there must be a Hazara president. I can't wait until there's a Hazara president. Like, she said it my whole life, and so I understand what that is on a level of institution and whatever, but on the level of humanity,
I will always stand up for, whether it's, Hazars being, displaced recently, or the genocide in Panjshir. But then I have an understanding that so much of the country is facing famine, that babies in Kandahar are starving, that every Afghan I know is in pain. And even you, Habib, like, we're friends, but there's a difference. You just lost everything. My heart's broken. I feel like I lost everything, but I didn't lose everything. It's an imbalance of power. I'm totally aware of it. And so I just want to share that I'm just sharing that with you guys, is where I'm coming from. That, I might say it in one tweet, this, that, but the bottom line is, I'm an artist. I was making art about Afghanistan and started being asked to stand on stages and speak in Kabul. Like, I didn't ask for it. And I'm so careful with that, because I only want to help in a healing way for all of our people. And I want to hold space that you guys from Afghanistan, you guys have to work out these tribal differences, how you hold space with each other, how you communicate, how you change the power structures. That has to come from you guys. So that's all. I just want to share, as diaspora, this is my approach. And I got really attacked the other day. I think, look, I don't want to add fuel to that. I had to block the person because they kept coming at me, and it just felt like it wasn't ending, and I was tired. But I just have to explain a little bit more. Like, so I shared the thread with Habib so that he could handle this directly with you guys. But I just want to tell you, like, the last thing I want to say, and then I'm going to sign off, is what makes our people so unique and beautiful and so incredible as a culture is how different each tribe is and how different all of you are. That's why we are special. And so I get heartbroken when I see so much infighting, when I know that so many occupying forces created a lot of this. And I'm not saying that Afghans were not involved in that. And I see how the sensitivity around these recent leaders, giving a green light to the Taliban is a big problem, and all the other issues. I see it all. But I want to say to you guys, like, please don't lose each other, because you're beautiful. This is what makes us so special. We have ancient culture. It's not like American, like, look, I'm in the midst of fighting this fascism in the United States. It's very different. This country oppressed so many other places. The whole country is founded on that. Afghanistan is not that history. So when diaspora, like, when we interject, we have to remember, like, there is another wisdom there, that the whole country has been oppressed so many times by America and all different Western countries. So I just want to say that, and I just hope that one thing, like, we can free the country, and like, and do that. And we all have different approaches. Some of you guys are like, you think that this is the approach, some of you think that. But if we united all of the approaches and leave the space, that if everybody tries it in the way that they feel is comfortable, instead of getting mad at each other that your approach is the wrong approach, my approach is the right approach, if we all find those bridges, it's to me, the bridges are more important than being the same. That's all. Ariana, please go on. Your words are so healing. I'd love to listen to you. I really No, I do. mean, I'm just saying, like, I'm friends with you. I'm friends with other people I saw tweeting mad at you. I mean, I'm friends with all of you guys, and I love all of you guys. Like, you guys are my blood. And so I don't want people to be mad at me because I didn't get mad at you. It's not that I think they're wrong. It's that I want to be a presence of healing for all of you. And
not in a way that I'm telling you, oh, this doesn't exist. I know the discrepancies exist, but no matter what, I'm American. And I just think that that's all. I don't want to keep talking. So someone else go. Thank you so much, Ariana John. You're brilliant and you're amazing, incredible. Thank you so much. And I wanna ask Mukhtar, who's from Daku, and we have this we make fun of him a lot most of the times. He's one of my closest friends. He's a journalist too, and I want to pose the same question to him: like, how are we supposed to build a national narrative for our values and also for our suffering? Mukhtar John, please go on. ایوب جان تشکر. بسیار تشکر ایوب جان عزیز. من معمولا دی بحث ها میخوایم شنونده باشم، میخوایم یاد بگیرم از دوستا، ولی خودت اصرار کردی ما در بحث آمدم. فکر میکنم که دوستای جا تیوری هم صحبت کردن، تاریخ هم صحبت کردن، کلگی هر رقم صحبت هایی که داشتن، ولی من یکم میخوایم عامیانه صحبت بکنیم. یک قصه براتون میگم. مرای حل ما هم دینمی قصه وجود داره. ببینین در افغانستان در فامیلایی که مثلا کلانتر هستن 4-5 دانه برادر دارن، در یک فامیل زندگی میکنن. در یک موقعیت میرسن این برادرها که کلشان زن میکنن، عروسی میکنن، اولاددار میشن، طفلدار میشن، کلشان شراکت زندگی میکنن در یک خانه. هر روز بین از اینا جنجال و جدال و غال مغال است. شوهر بیچاره که تا صبح تا شام در کار است، در وظیفه شامه جیگرخونی و غال مغال است. تا بالاخره ما در یک سرحد اینا میرسن که روسفیدا جمع میشه، میاین میشنن، میگن خیلی میکنین شما رو جدا میسازیم از یکی دیگه. خانه یک خانه، چون خانه پدری است، ما شما رو جدا میسازیم. بینی یک آشپزخانه و یک تشناب و یک اتاق است، توی است تو دلت هر چی که پخته میکنی برای خود تو بکو، تو هر چی که میکنی برای خود بکو. مشکلاتی یک ذره میشه کم، چون هر کس میفهمه کارش اینجا دیگه نوبت نیست که کی ظرف میشه، کی دیگ پخته میکنه، کی جارو میکنه. این نوبت ها کلش خلاص میشه، هر کس میشه مصروف به کار خود. حتی صمیمیت قدر میشه که وقتی که اینا باز دیگم پخته میکنن، یک ذره یزیجه به او روان میکنه و یزیجه به ایجه روان میکنه. قصه می است که افغانستان اونموت یک خانه است. اونموت یک خانه است که برای ما و شما اقوام مختلف مانده ایجه. رای حل ما اینمی است که ما بتانیم توافق کنیم به یک سیستم فدرالی. برادر ایوب جان دوستم است، من میشناسه. جاوید فیصل دوستم است، من میشناسه. اینجا است. من آدم ریسیست نیستم، ولی من میخوایم میره بگویم که هر کسی که ما یک سیستم باید به وجود بیاریم در افغانستان حداقل، که ما اگر میرم قندار پیش جاوید فیصل، ما اوجه برم انار خوردن، جاوید فیصل که اگر پیش ما شمالی میام برای او شروع بدم. اگر جاوید فیصل یا مثلا کسایی که در قندار زندگی میکنن، در خوست زندگی میکنن، پکتیا زندگی میکنن، پانتون میگن. جان ما در قندارم خوب شروع داریم، مقصد فکرت باشه. شلومبه زیاد است در قندار، در ما بریکفاست هم شلومبه میاره. خب به شروع ما نمیرسه مقصد. شما شوالیوال نام داره. وقتی که در قندار زندگی میکنیم اوجا دلشان کنا مثلا پانتون میگن، به دلشان پانتون بگوین. ولی من که در این طرف هستم، زبان فارسی است، من انتخاب میکنم که دانشگاه بگویم. برای من اجازه بدن که من باید دانشگاه بگویم. هیچ وقت ملت نبودیم. وحدت ملی ما 7 سال ما یک حکومت داشتیم به نام وحدت ملی. شما دیدین که مشکلات ما زیادتر شده رفت، کمتر نشد.
حداقل پیش از همین وحدت ملی، حکومت وحدت ملی، ما قدر مشکلات زیاد نداشتیم که حال مشکلات ما زیاد شد. بنان این بحثا خوب است، سازنده است، ولی به فکر ما جای نمیگیره تا وقتی که نسل جوان افغانستان که بسیاریش متاسفانه فعلا نیستن در افغانستان، زندگی نمیکنن، مجبور شدن که وطن ترک بکنن، اینا بخیزن، استاد شون، جدا از این که برادر تو چه رقم گپ میزنی، من چه رقم گپ میزنم، کی چه رقم صحبت میکنه، ما فرهنگ ما چی است، اینا رو کلش یک طرف بانه. ما مثل 4 5 6 برادر این همیشه با هم باید توافق بکنیم که خوب است، درست است. اگر تو مثالش میتم، من مثال میتم، اگر مثلا در ننگرهار ما میخوایم جرگه میخوایم، درست است برادر، ما در ننگرهار تو جرگه بکو، ما احترام میکنیم به جرگه تو. ولی اگر در سمت ما مثلا در بدخشان ما صندوق رای میمانم، تو باید به صندوق رای ما احترام بگذاری. ما وقتی که جرگه تو رو نمیخوایم، تو باید بفهمی که نمی آدم بر ما احترام بکنی. من احترام میکنم که تو مثلا رای نمیخوایی، و یا ایست که اگر تو رای میخوایی، صندوق میخوایی، بانو رو مامده و مشکل نداره. بنان وقتش اینمی است که هیچ رای کار نمیته بجز که یک نسل نوین افغانستان باید بیرون براین. این رهبرایی که از گذشته بودن، به شمول وزرا، به شمول موینا، اینا هر کسی که بودن سر از اینا یک خط بدلان کشیده شود. اینا از کار نیستن. کسایی باید یک نسل نو برای متحد به افغانستان واحد پارچه. وقتی من سیستم فدرال میگم به این معنا نیست که من افغانستان رو تقسیم میکنم. افغانستان نه، تقسیم نمیکنم، مسئولیت ها رو زیادتر میسازیم. اینجا یک کسی که مثلا میایه در هرات والی هرات میشه، بر از اونا شما مسئولیت زیاد میتن، ازش کار زیاد میخواین. یک کسی که مثلا میره والی میشه در قندهار، شما بر از اونا مسئولیت میتن. این هم یک کسی که مثلا میخواد بیا والی شود در بلخ، بر از اینش تو هم مسئولیت میتی، هم صلاحیت برش میتی. بنان اینمی یکانه رای حلش است. تشکر. زنده باشین مختار جان، بسیار صحبتای خوب، خیلی خبری موکلی بخیر و سیولی رمانه و and I miss you and I hope I'll see you soon somewhere in Canada or in DC. با وجبه جان نوبت میدیم، وجمه ایوبی که در مورد امی سوال صحبت کنه. مهربانی. سلام به همه دوستا. میبخشین من یکمک صحتم خوب نیست و میبی هیرنده یکم سلفا و اینا رو بشنوین، ولی بس واقعا جالب است برای من. نظریات و بحثای همه دوستا رو شنیدم. به نظر من البته چون دمی روزای آخر هر جایی که میبینیم، خصوصا تمام اسپیس ها را دوستای ما که در خارج از افغانستان هستن، واقعا مایوس کننده است که همگی به قومگرایی فکر میکنن. بعضی صحبت های است که واقعا میتونه که تمام ما را از هم، تمام کارهایی که در گذشته شده از هم بپاشه، و یعنی یک چیز نیست که ما باید او را دیگه هم کوشش کنیم که دامن بزنیم. اگر میخوایم یک کلکتیو نریتیو داشته باشیم بر افغانستان، بر یک افغانستان آزاد و آباد، باید همه ما دست به هم بتیم و برش کار کنیم. و یک چیز دیگه که فعلا در بین اقوام و در بین گروپای الیت یا در حساب را وجود داره، ای است که هر قوم یک ویکتیم کارد پلی میکنه، که به نظر ما بسیار غلط است. صحیح است در افغانستان تمام اقوام بعض محرومیت ها را داشتن. مثلا اگر قوم هزاره ما میگن که بر حق اینا ظلم شده، درست است، بر حقشان ظلم شده. اگر پشتونا میگن که بر حقشان ظلم شده، درست است، بر حق پشتونا هم ظلم شده. ولی یک قوم بالای قوم دیگه بعض اتهامات مندازن که واقعا درست نیست. به نظر من راه حل بری چی است، چون من زیادتر برای حل فکر میکنم، با این فکر نمیکنم که خب کی چی گفت، کی چی میگه. راه حل به نظر من ای است جوانای نخبه که واقعا ملیگرا هستن، کسایی که واقعا وطن دوست هستن، ای که افغانستان دوست دارن، دست به دست هم بتن. یک گروپ باید از این جوانا تشکیل شوه، ولو که از تمام قوم هر کسی که میگن که ما آنقدر مظلوم بودیم یا این چیزا به حق ما صورت گرفته، درسته، شاید صورت گرفته باشه، ولی چقدر پیشرفت اینا داشتن.
باید دستاوردها پیشرفت‌های همه اینا کلش یک فکت فایندینگ شوه که در افغانستان چقدر اینا پیشرفت کردن. در افغانستان اینا دمی 20 سال گذشته، چون ما امی حکومت 20 سال گذشته رو مد نظر میگیریم. اگر بگین، اما یک مثال بسیار کوچک میتم، اگر مثلا برادرها و خواهرای هزاره ما که بالاشان ظلم شدن یا بعض مسائل دیگه، چقدر اینا در پوهنتونا بودن، چقدر اینا در دوایر دولتی کار کردن، چند فیصد اینا در خارج رفتن، بورسیه گرفتن، تحصیل کردن و چقدر دستاوردها اینا داشتن. همچنان قوم تاجیک ما، قوم پشتون ما، ازبک ها و دیگر اقوامی که در اینجا هستن. و اینه میره که اگر ما یک گروپ باید ساخته شوه، مثلا میشه جوانای مثل حبیب جان، مثل فیصل جان، مثل کسایی که واقعا وطن دوست دارن، اینا ما باید یک گروپ جور کنیم و اینمی فکت فایندینگ باید داشته باشیم. وقتی که ایره ما یک راپور جور کردیم، یک چیز درست جور کردیم، ایره همه رسانی کنیم، ایره برای کل مردم باید برسانیم. چون اگر ببینین در سپیس ها، در توییتر، در سوشل میدیا، در هر جایی که هستن، امی الیت گروپ از اقوامی هستن که اینا همیشه صحبت میکنن و همیشه اینمی موضوعات مثلا دامن میزنن یا به می موضوعات اشاره میکنن. وقتی که نمی فکت فایندینگ ما داشتیم، نظر به فکت هر کدامشون صحبت میکنن و این میرسه به دیگه مردمایی که مثلا کسایی هستن که شاید به این معلومات اصلا دسترسی نداشته باشن و از امی لیدرای خود و از امی کسایی که در رأس هستن همیشه میشنون که شما مظلوم هستیم، ما مظلوم هستیم، سر ما ظلم شده، سر ما ظلم شده. یک چیزی که اگر واقعیت باشه یا نباشه، اگر چندین بار تکرار شوه، او را مردم فکر میکنن که اینمی شاید حقیقت داشته باشه، شاید امو چیز اصلا وجود نداشته باشه، شاید حقیقت چیز دیگه باشه. اگر امطور یک داکیومنت ما، چون میفهم بسیار یک چیز کلان است و بسیار یک کار وسیع و کار like heavy work است، اما اگر ما دست به دست هم بتیم امطور یک چیز جور کنیم، ای به تاریخ افغانستان باقی میمانه. ای خدمت است بر همه اقوام افغانستان و نظر به او ما میتونیم که دیگر نسل آیندی خود افکارشان شاید بتونیم که با ای تغییر بتیم و وقتی که ای کار کردیم بعدن حس وطن دوستی را برای دیگه هم وطنای ما میفهم. کلگی ما میگیم که وطن دوست داریم، وطن دوست داریم، وطن دوست داریم، ولی وقتی که به عمل میایه هر کس به قوم خود فکر میکنه، هر کس اول به فامیل خود فکر میکنه، به این فکر میکنه که چه رقم وقتی که چون دمی 20 سال گذشته اگر میدیدیم اگر یک نفر در یک وزارت کار میکرد یا در یک چوکی به یک کرسی که میرسید باز کوشش میکرد که مقام قبیلی خود بیاره. این موضوعات وجود داره. مثلا ما باید بعد از اینکه اینمی داکومنت داشتیم، هر کسی که صحبت میکرد نظر به فکت صحبت میکنه، کسی که میخواست یک چیز را از حاشیه بره ما فکت برشان میدیم و دومی که بعد از او باز ما کار کرده میتونیم سر اذهان ما، سر اذهان اطفال ما، مثلا به سیستم ایژوکیشن ما که چه رقم از صنف اول که طفل به مکتب میره به او باید چه رقم آموزش داده شود که وطن خود را چه رقم باید دوست داشته باشه، وطن برتر از همه چیز بر اونا باشن. به نظر من بعض دیگه راه های حل وجود داره، ولی فعلا اگر ما سر اینمی کار کنیم و یک گروپ جوانا باید دست به دست هم بتن، کسایی که واقعا وطن دوست دارن و اینمی یک داکیومنت باید ما آماده بسازیم که برای تمام مردم. مثلا یکی از دوستای ما میرن یک مصاحبه میتن از یک قومی هستن و برای یک میدیای خارجی بعضی چیزا را میگن، اونا چیزی ندارن که مراجع یعنی برن با مو چک کنن که اوکی همین چیزی که یه آدم میگه آیا واقعیت داره یا نداره. اگر ما این کار کنیم به نظر من بسیار خوب میباشه. دوستان ما وقتون زیاد نمیگیرم، دیگه دوستا میشن که فلور داشته باشن و صحبت کنن. تشکر. تشکر وزمه جان، بسیار صحبتهای عالی کردین. په خیر اوسئ، ډېر زیاته مننه. زه فکر کوم دا ډېره زیاته مهمه ده چې په داسې یو ریسرچ باندې کار وسي چې ټولو ته د منلو وړ وي، په دا رقم یو نریټیو باندې کار وسي چې ټولو ته د منلو وړ وي، چې په هغه کې هزاره هم خپل ځان وګوري، پښتون هم خپل ځان وګوري، تاجک، ازبک، پشوین، نورستاني، بلوچ ټول خپل ځانونه کې وګوري چې دا زموږ ملي ګټې دي، دا زموږ ملي ارزښتونه دي او دا زموږ ملي ریډ لاینز دي، نېشنل ریډ لاینز. په دې ټولو باندې باید
بحث وسي د همدې لپاره موږ همدا سپیس کریټ کړی ده او انشاءالله په راتلونکي کې به نور سپیسونه هم جوړو او له سپیسو نه beyond that will be taken actions, and that's the only way to save Afghanistan, because without national unity, if we go on with these ethnic narratives, به جای نمیریم. ایران به ترکستان میره، به ترکستان میرسیم، به جای دیگر نمیرسیم. We need to create a national narrative, and this is the duty and responsibility of all Afghan, in particular the Afghan intellectuals and the Afghan youth. جاوید جان تاسې مهرباني وکړئ مخته لاړ شئ چاته نوبت ورکوئ. سپوږمۍ هم دلته ده، کریستال هم ډېر حبیب جان اگر نوبت من پایان میرم، چون فکر میکنم شما با دوستایتان اینجا قصه خودمانی دارن، بی خود یک کس رو بالا نکنید. تشکر. سایس بیخی سیده. حبیب جان نمبر بله از مریم جان بود، امور نوبت بتین لطفا. خب مریم جان is gone. زادران شکلات څوک راتلونکي نوبت شاته مریم جان زه فکر کوم ناراضه شوه او دې وخت کې به زه فکر کوم د ښاغلي د لاس چې پورته که دې ته که وخت ورکړو. زه ډارېږم نوم یې غلط پروناونس نه کړم. بن ادبه وروسته به ناهید را وغواړو او بیا سقیم صاحب. بن پلیز the floor is yours. تشکر جاوید جان. من میتونم که بسیار ایجاد چی میگه واعظ نصیحت کنم، اما واعظ نصیحت فایده نداره. یه وقت خب آیدنتیتی هویت که از خب یک چیز بودن ظلم است که تو بگویی که تو فقط یک چیز میتونی بوده دیگه چیز بودن نمیتونی. کل ما یکی دیگر خدا ببینیم. من افغانم هستم، یهودی هم هستم، اما فارسی زبانم هستم، اما در فامیلم در نیاکانم عربم هست، پشتونم هست، تاجیکم هست. من یکیشم اعلان نمیتونم. چرا شما مرا محکم میگیرین که تو یک دانه هویت داشته باشی؟ اینی پرابلم ماست. ما میترسیم که اگر دیگه مردم گفت هویت ما از تو کده دیفرنت است، از تو کده جداست، ما میترسیم که ما تنها میمونیم، ما را اعلام میکنه مردم. شما میگین مردم این کشور نامش افغانستان است، یک تعداد مردم بالمقال میکنه که این نام از خراسان است. شما چرا نمیتونید که قبول کنین که هر دو چیز نامزدی باشه؟ افغانستان و خراسان، بوسنیا و هرزگووینا اگزیست. صحیح؟ شما خودتان میبینین انتیگوا و باربودا اگزیست. این ممالک است که در نامهایشان نام دو جای است به خاطری که مردمش دو هویت است. خب شما نمیخواین خراسانی باشین؟ نباشین. مملکت نامش افغانستان و خراسان است. بگوین من افغان هستم، از افغانستان هستم، این مملکتم است. ما نمیخوایم که هویت افغان خود از دست بدم، اما هویت ایران از دست نمیخوایم که بدم، که هویت خراسانی را از دست بدم. شما یک بار چهار طرف ببینید، ما در مملکت ما مرکز خراسان است، باختر در مملکت ماست. باختر اولین شهر هست که مردم آریایی هندوستان و ایران درش اول لطفا اگر قطعی کتام یکی دیگه ما مشکل داریم برین در دیمشان دایرکت مسیج بکنینش، پی ام بکنینش، گپ بزنین همراهش در پرایوت، در لطفا در مستقیم در تایملاین که انداختیم. ما شما یک مردم اعصاب خراب هستیم، کل ما یخن دیگر میگیریم، در جنگ میشیم، مردم سعی میکنن چهار طرف که ایجا سعی کن مردم ایجا افغانستان یا خراسان یا هر چی که میگیم ما اولادایشان از گشنگی میموره، ایجا خودشان آمدن در تویتر جنگ میکنن. ولی لحاظ خدایی کار نکنین، مردم باز پیسه نمیتن برای ما. هر چقدر که من مشاورت میشونی کار ما چیست؟ کارم ایست که ما در دی ام نفرای امریکایی در آمدیم که میشناسمشان، مثلا ادوایزر خارجه برنی سندرز میشناسم، چه اول در دی ام از او افتیرگیستم 2 هفته شده که برایم جواب نمیده. ما کمش گرفتیم که لطفا برنی سندرز رو که یک کار کو در مورد افغانستان یک گپ بزن، یک چاره کو. اینی کار بعض مردم گدایی میکنن برای مردم ما. یک دونه یهودی اصلا میجمع دیگه، کدام اطرافم کدام یهودی دیگه هم نیست که برام زن بگیرم باز بگم اینا برای آینده یهودی ها رو در افغانستان جور کردن. خلاص شد گپ ما، قصه ما را پاک کردن از دست جنگ.
دیگه به ما چیزی نمانده. این نصیحت اولم بود، با یکدیگر در شخصا گپ بزنین، سر یکی دیگر رشخندی نکنین، سر یکی دیگر چی نکنین، فلانی توییتر است، توییتر تو کردی یا تو کردی. ما یک بسیار قوم زخمی اوگار هستیم در این لحظه. مردمای ما، بزرگای ما، اطفال ما نان نداره. در این وقت ما جنگ بکنیم یکی دیگر هم دشنام بتینی و بیخی از این کنه بگه عذاب خداوندی چیست که مردم ما از گشنگی میمونه که ما بریم نان پیدا کنیم یکی دیگر خر و گاو ماتیم فلانچه و بس مردمچه میگیم باز پسخند و لبخند میزنیم. این کارا خوب نیست. قربانتان شام، صدقیتان شام، دستایتان ماچ میکنم، پایایتان ماچ میکنم. این گپ اولم. گپ دوم است که بعد از امروز ما خسته شدیم از اینکه یک نفر میگه که ما این رو میخوایم، دیگه نفر میگه که ما او رو میخوایم. اگر کسی گفت که من از افغانستان هستم، گفت. اگر گفتی که از خراسان هستم و اینی خراسان هستم، هم گفتت است. من غرضت ندارم. افغانستان، خراسان با من فرق نمیکنه. افغانستان و خراسان برای من این یک گپ است. اگر شما بعد از این هم جنگ میکنید که نه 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 ما هویت ما گم میشه یا فلان چی ما او میشه یا این ما این میشه، پرابلم ما این نیست که ما جنگ میکنیم. پرابلم ما است که ما جنگ خوش داریم، سلوشن نمیخوایم که بشنویم از کسی. ما اینی فکر میکنیم که اگر جنگ کرده بریم بالاخره ما میبریم، باز دیگه اون نفر دیگه پس میکنیم، گپ خودم میپرتیم. طالب این کارش است. نه 20 سال جنگ کرد خاطر ما گپ نظر آخر آمد گرفت. ما میگیم والا این رقم ما میتونیم که 20 سال دیگه گپای مردم دیگه گوش نکنیم، گپ خود از زور در حلقشان تخته کنیم. چون 20 سال بعد ما تو خودمون میمریم. کی چی هست اطمینان است به زندگی. این گپ دوم. گپ آخر مدام خلاص میکنم و دیگه چپ میشم است که این مردای افغان که گپ میزنن اینی که گپا میخیزه، زنای افغان که باید خود گپ میزنن موضوع دیگه رقم میشه یک دفعی. بسیار معذرت میخوایم از مردا، چون خودم هم یکی از اونها هستم. وقتی که مردای افغان گپ میزنیم بین خود این موضوعات میخیزه. زنا که بین خود گپ میزنن بسیار به ادب، احترام، آرامی صحبت میکنن. میباشین که ما بسیار و اعصاب خرابی هم برایتان صحبت کردم. من یک خاکستر آدم هستم، 4 روز بعد میمیرم، اما دلم بسیار درد میکنه که کل دنیا مردمش این دو هویتی رو شناختن، 3 هویتی هستن، 4 هویتی هستن. ما نمیتونیم که این گپ قبول کنیم. نه عبید جان، امی تو افغان هستی، از خراسان هستی، از هر جایی که هستی برادرم هستی. من دوست دارم به خاطر که من تو رو همیشه مردم یک رقم میبینم. من تو همیشه میبینم که این فقیر مردم از اون مملکت افغانستان است، کلش تروریست است، فامیلی با اسلام نتیشه، پاسپورتش هم هیچ قبول نکرد. این موضوع آینده ماست. خدا کنه که هر چی ما خود بگوییم. نه لطفاً مردم اجازه بدین که هویت خود قبول کنن. این من یک چیز میگم برات، 1-2 هفته این کارو بکن. 2 هفته اگر کسی گفت که من خراسانی هستم یا از افغانستان خراسان هستم، هیچ چیز نگو، گلم هستی، شعرم هستی، بیادرم هستی. اگر تو گفتی که من از افغانستان هستم و افغانستان خراسان هستم و افغان هستم، بیبی کس تو چیز نمیگه، کس غرضت نداره. ما و شما بسیار چی هستیم، از یکی دیگر ترسیده هستیم. 42 سال جنگ آدم از میترسانه، سواست آدم از بین میبره. ما با یکی دیگر اعتبار نمیتونیم، اما ما باید با یکی دیگر اعتبار بکنیم. دیگر راهی نیست. کسی و از این گپم فراموش کنید که کسی ای که تجزیه شده باز کسی ما را تو تکای ما را بخواد. نه کس ما را نمیخواد. این چیز نداریم. یک 35 میلیون نفر هستیم، نان خوردن نداریم. تو شاید مردم دیگه میترسه که از کی نان بکشن که شکر ما درو کنن. این گپ است. لطفاً قبول کنید چند هویتیتان را. من رایتان هستم. ما کجا رفتیم؟ من یک نفر هستم. شب روز مردم میگه تو اسرائیل چرا نمیگی؟ من اسرائیل چرا برم؟ چی کنم؟ زبان ما شما میفهمین، فرهنگ ما شما هستین، خور برادرم شما هستین، دل جگرم شما هستین. من اسرائیل چی کنم که برم؟ این گپم بود. تشکر. بخیر باشین. بسیار خوب گفت زدن، چون بسیار زیاد وقت شده میره باید جمع کنیم. ما ببخشید بسیار زیاد ما صحبت زیاد کردیم. کریستال، ناهید و سقیم صاحب میگیریم، بعد از یک دو دوست دیگه هم بگیریم که جمعش کنیم بهتر میشه. سپوږمۍ هم در لیست است. سپوږمۍ جان تاسو ته نوبت رسیږي. دفتن کریستال، ناهید فتحی او بیا سقیم صاحب. کریستال مهرباني کوي.